سلام و عرض ادب. محمد احمدزai با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. دو درس گذشته ما شما در ارتباط با برنامه فوتو ویور بود. ما شما برنامه فوتو ویور یا نمایشگر عکس تا هنوز به اتمام نرساندیم. در ویدیو اول ما شما فرق‌های بین فوتوز و فوتوز لگسی را کار کردیم، چطور آپدیت میشه، تعریف‌هاشون کار کردیم، طریقای باز کردن و اینترفیسشون کار کردیم. در ویدیوی دوم هم ما اینو کار کردیم که از برنامه فوتو ویور و ادیتور ویو شما آمدیم. قسمت‌های مختلف، یعنی قسمت پایین برنامه استیتس بار و بعض دکمه‌ها رو براتون گفتم. در ویدیو امروز بخیر ما شما اینی کلیدهایی که در قسمت بالا داریم و این منیو و به اضافه از این منیو کلیک راست میکنیم. اینجا کانتکست منیو رو هم براتون میگم. خب سعی کنیم در این قسمت بالا که تایتل بار گفته میشه دکمه کنترل باکس که میفهمین، کپشن بتن و کنترل باکس دیگه. از این طرف ما شما اینجا براتون قبلا گفته بودم روز گذشته که با محض کلیک کردن بالای ازی برای ما شما میره همون فوتوز نمای دومیشه به نام ارگنایزر ویو، او را برای ما شما باز میکنه که بازو اینو ما را گفتیم که در ویدیو بعدی ما شما کار میکنیم. خوبی که ایمیج تایتل ما شماست، پس اینجا گفتم فقط چی رو نمیخوانیم، برای فعلا ادیتور نمیخوانیم. از این به این طرف چیزایی که داریم، مثلا ما شما اینجا یک چیز داریم به نام روتیت. هر زمان که سرزی کلیک میکنیم به زاویه 90 درجه عکس ما رو به طرف راست، یعنی 90 درجه به طرف راست رو روتیت کرده میره. 90 180 170 تا 280 و 0 درجه رو پس میتونیم روتیت بکنیم. شارتکتش چی است؟ کنترل آر. اگه بخوایم با کیبورد هم میتونیم رو انجام بدیم. دکمه دیگه داریم به نام دیلیت. با محض کلیک کردن میتونیم این فایل یا این عکس حذف بکنیم. اگر دیلیت بگیم پاک میشه، اگر کنسل بگیم خب دوباره از این پروسیجر کنسل میشه. اما که بخوایم هر بار این مسیج برمانه تا هر بار با محض کلیک کردن اتومات پاک شه، اصلا پرسان نکنه که آیا مطمئن است که میخوای دیلیت بکنی یا نمیخوای دیلیت بکنیم، باز این دکمه که آن میمونیم. Don't show this message یا this warning again. Don't show this warning again دیگه در نهایت از شما پرسان نمیکنه. اگر چیزی فعال باشه خوبه، چون اگر اشتباه دستمون سر کلید دیلیت میخوره بر ما یک مسیج میگه یا میخوای عکس دیلیت بکنیم، باز ما متوجه میشیم میگیم نه والا ما اشتباه دستمون خورد. اگر ای آف باشه چون اشتباه هم دستان بخوره دیلیت میشه، ما متوجه میشیم، پس خوبتر است که همیشه آن باشه. شارتکتش کلید دیلیت هست از روی کیبورد. با محض کلیک کردن چی کار میکنه؟ دایرکتلی رو براتون دیلیت میکنه. دیگه ما شما چی داریم؟ دکمه دیگه داریم به نام فیوریت. با محض کلیک کردن این رقم براتون لاک میکنه به نسبت فیوریت. ما شما در موبایل هم داریم، مثلا شما یک 5-6 تا مثلا یک اسلاید در موبایل دارین 20 ورق 50 ورق هست به شکل عکس. شما مثلا تا اسلاید چندم خواندین به خاطر پیشتون نشانی یک بکنین، این رقمی ورق در موبایل ها باز به رنگ سرخ نشان میده. این رقم یک فیوریت انتخاب میکنین که مثلا یک نشانی ورشه که تا اسلاید چند خواندین که بازو به اون طرف ادامه بدین. در کامپیوتر هم این کار انجام میده. کار دومیشی است که زمان ما فیوریت انتخاب میکنیم، این یک فولدر ما شما اینجا داریم در بعد فوتو ارگنایزر ویو که باز بخیر خواندیم براتون میگم. اینجا ما یک فولدر داریم به نام فیوریت. زمانی که ما شما خواسته باشین که در فیوریت اد بکنیم، این رقمی در فیوریت و چی میشه؟ اد میشه. هر زمانی که ما کلید فیوریت انتخاب میکنیم، چون اینجا سکند لاک کرده بودیم دایرکت فیوریت هم چی شد؟ اد شد. یعنی میتونیم از اینجا با نشانی کردن بالای فیوریت هم اد بکنیم. اگر عکس دیگه رو می‌خواستیم هم میتونیم کار انجام بدیم. شارتکتش هم هست ال. با محض کلیک کردن بالای ال میبینید که رنگش سیاه شد. حالا ما شما در بخش فوتو ارگنایزر ویو بریم میبینیم که این عکس هم در اینجا چی شد؟ علاوه شد. و اگر دوباره پس بیایم اینجا دوباره ال فشار بدیم و در عکس قبلی بریم یا بیخی از اینجا آفش بکنیم، زمانی که ما شما پس در بخش فوتو ارگنایزر ویو بریم باید که از اینجا خارج شه. میبینید که هر دو عکس از اینجا پس دوباره خارج شد. خب بخش دیگه اینجا ما شما داریم به نام فایل اینفو. هر زمانی که ما شما سر فایل اینفو کلیک میکنیم برای ما شما در دست راست در قسمت راست درباره این عکس یک بخش معلومات باز میشه. خب با محض کلیک کردن بر ما شما این رقم یک بخش اینفو در دست راست باز میشه. هر عکس را که ما شما می‌بینیم اینجا کلیک میکنیم نیکست پریویوس، اما رقم معلومات اون عکس‌ها رو برای ما شما نشان داده میره. اگر بخوایم مثلا نام عکس درست تغییر بدیم، یک نام براش بدیم که مشخص تر باشه، مثلا تو فهمیده شو که عکس کی هست، در کدام تاریخ مثلا این عکس گرفته شده، مثلا برای ما شما نشان میده که 16 آگوست 2024. در کدام ساعت گرفته شده؟ 5 PM ساعت 5 عصر. یک دیسکریپشن، یک معلومات اضافه هم میتونیم بنویسیم. یعنی رزولوشن عکس ما شما 720 پیکسل هست، سایز 38 کیلوبایت هست و 96 DPI بالای از رنگ مصرف شده، 24 بیت هست. درباره رزولوشن، درباره سایز، درباره DPI رنگش و اسکرین بیتش معلومات است. در کجای ذخیره شده، سورسش کجا هست، آدرسش this PC داخل می کامپیوتر، داخل مای کامپیوتر یا this PC سیو شده.
پات فایل پات آدرس کامل عکس اینجورتون نشان میده. اگه بخواین آدرس کامل عکس کپی کنین اینجا بالای زنی کلیک میکنین کپی، آدرس کامل عکس کپی میشه. آدرس کامل عکس یک زمان اگه نیاز داشته باشین میتونین باز در جاهای دیگه رو استفاده بکنین. طور مثال اگه ما بیایم برش بگیم که ما آدرس ما عکس در برنامه نوتپد کار دارم یا یک برنامه دیگه داخل برنامه نوتپد شده، اونجا مثلا شما میایم در بخش منوی ادیت اینجا بالای پیست کلیک کردنی یا کنترل وی رو فشار میدیم، اما پد یا ما آدرس رو بر شما چی کار میکنه؟ پیست میکنه. اگر ما بخوایم امی عکس پرینت اوت بکنیم اینجا میایم بالای پرینت کلیک میکنیم. زمان کلیک کردن اینجا از شما پرسان میکنه که خب شما به واسطه کدام پرینتر رو میخواین پرینت اوت بکنین. پرینترتون رو باید انتخاب بکنین، رنگ است یا سفید است، اسم پرینترتون چی است. در صورت نبود پرینتر میتونیم شما مایکروسافت پی دی اف انتخاب بکنیم، پرینت تو مایکروسافت پی دی اف. در اینجا از ما پرسان میکنه که پرینتر خودش دیساید بکنه بعض ستینگ‌ها در ارتباط با عکس شما یا خیر. اگر آف کردن خودش دیساید نمیکنه باید ما منولی دیساید بکنیم. خب آن باشه پرابلم نداره. از طریق ای آی یگان وقت خودش تصمیم میگیره که چی رقم بر پرینتر شما کدام ستینگ بهتر هست. در بخش اورینتیشن یا جهت ما شما انتخاب میکنین که ورق ما شما پورتریت عمودی باشه یا لندسکیپ افقی باشه. در بخش پیپر سایز اندازه ورقه میتونیم انتخاب بکنیم. اندازه های مختلف داریم. طور مثال اگر لیتر انتخاب بکنیم 8.5 اینچ عرضش هست، 11 اینچ طولش هست. خب مختلف اندازه ها داره. اندازه‌ای که ما شما بسیار زیاد در بازار ورقایی که استفاده میکنیم به حساب روزمره ورقه A4 هست. خب بعد از A4 فوتو سایز داریم. اندازه عکس ما شما فول باشه یا مثلا 8x10 باشه، یعنی طولش 8 و عرضش 10 باشه، 5x7 باشه. خب اندازه‌های مختلف داریم. 3 باشه. اندازه‌های مختلف میتونیم اینجا انتخاب بکنیم یا ما فول پیج انتخاب میکنیم. مارجینز یا این آشیه‌هاش به کدام اندازه باشه؟ نورمال باشه یا یونیفرم باشه. در قسمت یونیفرم اونا رو مساوی میسازه. خب ما نورمال انتخاب میکنیم. این چیز مارجینزی که با دیفالت دارم 1 اینچ. در اینجا زمانی که ما انتخاب میکنیم سکن اندازه عکس به کدام اندازه باشه میتونیم انتخاب کنیم. اما زمانی که فول پیج میگیریم یعنی که کامل کل صفحه رو در بر بگیره. در اینجا هم اگر انتخاب میکنیم سکن شرینک تو فیت، کوشش میکنه که عکس قسم فیت بسازه که عرض طول عکس خراب نسازه، یعنی عکس بر ما نزدیک بیاره، فیت تو اسکرین بسازش. اما که باز ما این رو انتخاب میکنیم فول پیج، یعنی فقط دیگه صفحه رو پر بساز بهش، یعنی صفحه رو بهش پر میسازه. یعنی وقت امکاناتش هست که مثلا عرض استرچ بکنه، عرضش زیاد بسازه یا کم بسازه یا طولش مثلا کش بکنه. اما که اینیش انتخاب کنیم فقط کوشش میکنه که عکس زوم تو فیت بسازه. در آخر فقط برش میگیم پرینت. با محض پرینت گفتن عکس ما شما خب پرینت اوت میشه. اگر پرینتر داشته باشیم، پرینتر انتخاب کرده باشیم، خب پرینت میشه. اگر بس پرینتر نمی داشتیم، انتخاب نمیکردیم، برای ما شما این رقم در دسکتاپ با فرمت پی دی اف سیو میشه. با محض کلیک کردن براتون نشون میده که عکس شما این رقم به پرینت داده بودین. اون اگر خواسته باشین دوباره بعد از اینکه پرینتر رو وصل کردین از روی اسکرین مستقیما با محض کلیک کردن کنترل پی یا کماند پرینت میبینیم که این قسمت ها دوباره ستینگ داره که از این شما دوباره انتخاب میکنین کدام پرینتر از این یک چند کپی براتون چاپ بکنه، از صفحه چند تا چند رنگه باشه، سیاه سفید باشه، شما انتخابش میکنین، بعداً برش میگین پرینت. خب این آپشن بود که قبلا روی کماند ما شما خوانده بودیم در برنامه‌های نوتپد و وردپد و پین. خب بعد از پرینت ما شما اینجا یک چیز داریم به نام وان درایو. اگر شما خواسته باشین همین عکس در وان درایو اپلود بکنین، اول میرین در مایکروسافت اکانتتون ساین این میکنین. با محض ساین این کردن برای شما در وان درایو خود شرکت مایکروسافت 5 جی بی کپاسیتی، یعنی در کلاود در اینترنت برای شما در فضا البته به شکل مجازی 5 جی بی کپاسیتی براتون میده که شما میتونین دیتایتون، ویدیوهایتون در داخل زو اپلود بکنین و از هر کامپیوتر خواسته باشین بعد اونا رو قابل دسترس قرار بدین. یک چیز دیگه بعد از اون داریم به نام Create a Video with Microsoft Clip Champ. در ویندوز 11 در فوتو ویور ویندوز 11 فوتو ادیتر از این فرق کرده. در ویندوز قبلی فوتو ادیتر در خود از اینا دایرکتلی کار میکرد، نیاز به دانلود دوباره نداشت. اما در ویندوز 11 فوتو ادیتر از کامل جدا ساختن به نام مایکروسافت کلیپ چمپ. شما زمانی که اینستال کردین، اپدیت کردین، بعد از اینترنت که وصل داشته باشین سر از کلیک میکنین، اینو دانلود و اینستال میکنین. زمانی که شما دانلود کردین، اینستال کردین، هر زمانی که خواسته باشین که یک اسلاید شو ایجاد بکنین یا اون کلیپایتون ادیت بکنین، شما میتونین از استفاده بکنین. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.